یه سوال، آخرین باری که ذهنت واقعا آروم بود کی بود؟ نه وقتی خواب بودی، نه وقتی حواست پرت بود، وقتی واقعا آروم بودی. اکثر ماها فکر میکنیم دلیل ناراحتیمون اتفاقاتیه که دور و برمون میافته، ولی شاید مشکل اصلی خود اتفاقات نباشه. شاید چیزیه که بهشون چسبیدیم. بودایی‌ها یه باور جالب دارن، میگن بیشتر رنج انسان‌ها از وابستگی میاد. یعنی ما یه چیزی رو محکم میگیریم و وقتی زندگی میخواد اونو ازمون بگیره، درد شروع میشه. امروز میخوایم درباره 3 وابستگی حرف بزنیم که تقریبا همه ما داریم و شاید نصف خستگی ذهنمون از همین است. وابستگی اول، نظر مردم. بذار یه چیزی بگم. خیلی از تصمیم هایی که تو زندگیمون گرفتیم واقعا تصمیم خودمون نبود. فقط میترسیدیم بقیه چه فکری میکنن. فامیل، نمیدونم این یارو که داره رد میشه که حتی اصلا نمیشناسمش چه فکری در مورد من میکنه. یه لباس نپوشیدیم چون خجالت کشیدیم. یه حرف نزدیم چون ترسیدیم مسخره بشیم، قضاوت بشیم. یه کار شروع نکردیم چون گفتیم اگه شکست بخورم چی؟ چرا دروغ؟ خودم هم قبل ضبط این ویدیو، یعنی اولین ویدیو چنلم، همچین حسی داشتم. انگار یه دادگاه خیالی همیشه تو ذهنم. اما یه حقیقت تلخ وجود داره. بیشتر آدما اونقدر درگیر زندگیشون هستن که اصلا به ما فکر نمیکنه. یعنی همون آدمی که تو 1 هفته داری به قضاوتش فکر میکنی، شاید فرداش حتی یادت نباشه. واقعا شاید حتی یادت نباشه. بالاخره یه روز میفهمی هر چقدر خوب باشی بازم یکی پیدا میشه که ازت خوشش نیاد. اون روز یه حس آزادی عجیبی میاد سراغت، یه حس رهایی میاد تو وجودت، چون دیگه نمیخوای همه رو راضی نگه داری و آزادی. وابستگی دوم، گذشته. بعضی از ماها، یا بهتره بگم اکثر ماها، سال هاست که تو گذشته زندگی میکنیم، با یه اشتباه قدیمی یا یه رابطه‌ای که تموم شده، یه فرصتی که از دست رفته و همش داری به این فکر میکنی که میتونستی بهتر انجامش بدی، یا یه حرفی که نباید میزدیم و با اینکه این افکار مربوط به زمان گذشته میشه، ولی ذهنمون بارها همون صحنه ها رو پخش میکنه و این همون سوء استفاده جنایتوار ذهنت از زندگیته. انگار داریم یک فیلم تکراری رو 1000 بار میبینیم و امیدواریم پایانش عوض بشه. واقعا خنده داره ولی هیچ وقت عوض نمیشه. واقعیت اینه که گذشته دیگه وجود نداره. تنها جایی که وجود داره داخل ذهن ماست. آره میشه ازش درس گرفت، اما نمیشه توش زندگی کرد. هر دقیقه‌ای که صرف جنگیدن با گذشته میکنی داری از زمان حال قرض میگیری. اینو باید درک بکنی و هیچ کس به جرأت این قرض رو پس نمیده. وابستگی سوم، کنترل کردن همه چیز. این شاید سخت ترین وابستگی باشه. ما دوست داریم همه چیز طبق روال پیش بره، طبق برنامه ریزی پیش بره. دوست داریم بدونیم فردا چه اتفاقی میفته. آیا واقعا اون پلن هایی که تو ذهنمون چیدیم مو به مو شکل میگیره؟ دوست داریم مطمئن باشیم هیچ اتفاق بدی نمیفته. اما اینجاست که حقیقت محکم میکوبونه تو صورتت و باید یه جا بالاخره بفهمی که زندگی اینجوری کار نمیکنه. هر چقدر بخوای همه چیزو کنترل کنی بیشتر خسته تر میشی، چون داری با چیزی میجنگی که ازت قوی تره. بذار یه مثال بزنم تا درکش کنی. همین الان یه نفس عمیق بکش، چشماتو ببند و یه دریا رو تصور کن. نمیتونی به موجها دستور بدی آروم باشن،
فقط میتونی شنا کردن یاد بگیری. زندگی هم درست همینه. نمیتونی همه اتفاقات رو کنترل کنی. فقط میتونی واکنشت درست بشنو، واکنشت به اون اتفاقات رو کنترل کنی و دقیقاً همین کافیه. پس چی شد؟ الان داری به خودت میگی منظورت چیه؟ ببین، وقتی میگم نمیتونی همه اتفاقات رو کنترل کنی ولی میتونی واکنشتو به اون اتفاقات کنترل کنی، منظوری نیست که بیخیال همه چیز بشی، چون نمیشه. هر چقدر زور بزنی نمیتونی بیخیال چیزی بشی. منظور اینه که 2 تا دایره وجود داره. دایره اول چیزایی که دستتون نیست، مثل نظر مردم، آب و هوا، گذشته، رفتار دیگران، اینکه چه اتفاقی برات میافته. دایره دوم چیزایی که دست توه، مثل طرز فکرت، تصمیمی که میگیری، رفتارات با آدما، واکنشت. اینا چیزایی که دست توه و کامل در اختیار تو. حالا یه مثال میزنم تا قشنگ توی مغزت فرو بره. فرض کن توی مدرسه یه نفر به توهین میکنه. تو نمیتونی کنترل کنی که اون طرف حرفشو نزنه، اما میتونی کنترل کنی که دعوا را بندازی و کلی دردسر برای خودت ایجاد کنی، یا تا 1 ماه بهش فکر نکنی، و یا بهتر از همه بی خیالش بشی و ادامه بدی. اتفاق یکیه، اما نتیجه زندگیت از واکنشت میاد. یا مثلا اگه بخوام یه مثال برای خودم بزنم، اینه که فرض کنم یه روز کانال یوتیوبم شکست بخوره و هیچ کس ویدیوامو نبینه. نمیتونم کنترل کنم الگوریتم یوتیوب چی کار میکنه، اما میتونم کنترل کنم یا ناامید بشم و ولش کنم، یا برم ویدیوی بعدی رو بهتر بسازم. پس اگه نظر یا پیشنهاد خوبی داری لطفاً داخل کامنت ها برام بنویس تا حتما در موردش صحبت کنم. شاید آرامش یه مقصد نباشه، شاید یه مهارت باشه. مهارت رها کردن. رها کردن نظر مردم، رها کردن گذشته و رها کردن نیاز به کنترل همه چیز. بودا یه ایده معروف داشت، میگفت بیشتر رنج‌های ما از چسبیدن به چیزایی که ذاتاً موقتی هن. آدما میرن، اتفاقات عوض میشن، شرایط تغییر میکنه و هر چی بیشتر بخوای جلو این تغییر رو بگیری بیشتر اذیت میشی. پس شاید امروز لازم نباشه چیز جدیدی به زندگیت اضافه کنی. شاید فقط لازم باشه یه بار سنگین رو زمین بذاری، یه فکر قدیمی یا یه ترس قدیمی، شاید هم یه وابستگی قدیمی. چون بعضی وقتا آزادی از به دست آوردن نمیاد، از رها کردن.